با سلامی گرم با یکایکتان دوستان خوبم. شعله گلخوجه هستم. همه روزه ساعت 10 به وقت پراگ، ساعت 12 به وقت مسکو و 14 به وقت دوشنبه در خدمتتان با خبرهای تازه. تشکر میگویم که دائما ما رو تماشا میکنید و من در نوبت خود تلاش میکنم سوالهای شما رو به پاسخ نگذارم. دوستان عزیز، انتظار می رود که از ماه آینده در مسجدها در تاجیکستان برای نماز گذاران باشد. در این زمینه کمیته دین به استودی جمهوری مقابله با کووید 19 پیشنهاد ارسال کرده است که از 1 فوریه مسجدها بازگردند و انتظار پاسخ هستند. افشین مقیم سخنگوی کمیته دین در صفحه فیسبوکیش تصدیق کرد که این نهاد برای باز کردن مسجدها به استودی مقابله با کووید 19 پیشنهاد ارسال کرده است و احتمالاً قرار است امروز یا فردا یعنی 21 ینور صادر خواهد شد. کمیته دین و شورای علمای تاجیکستان با نوشته بعضی خبرگزاری ها دستور دادند که تمام آمادگی ها را برای باز کردن مساجد 5 وقته و جمعه را روی دست بگیرند. مسئله بسته بودن در این مسجد ها در تاجیکستان پس از آن داغ شد که وزارت تندرستی پیام درباره ثبت نشدن گرفتاری ساکنان با کووید 19 خبر میدهد. و بینندگان عزیز، ما در این موضوع در برنامه خبری انتظار داریم که یک گزارش مفصل داشته باشیم و شما را در این برنامه منتظریم. کمیته فوق‌العاده روسیه دوزاده تاجیکستان را که در شهر سنت پتربورگ زندگی میکنند برای خاموش کردن سوختار قدردانی کرده است. این دو رفیق ظریف نیوزه و فروخ عمرов در اول ماه دکبر شاهد سوختار در یک بنای استقامتی شدند. آتش سوزی در پی ترکیش بالون گاز به عمل آمده بود. ظریف و فروخ همراه همسایه‌ها با کمک باشندگان این بنا شتافته آنها را از علنگه آتش بیرون کشیدند. تا رسیدن نجات بخشان این دو نفر به خاموش کردن سوختار پرداختند. ظریف نیوزов 14 سالین جانب در روسیه به سر برده شهروندی آن کشور را دارد. فروخ عمرов باشد به حیث تاکسیران کار میکند. نمایندگی وزارت کارهای داخلی روسیه اویدی مسئله‌های مهاجرت در تاجیکستان فعالیت خود را از امروز دیگر بار آغاز کرد. سفارت روسیه در تاجیکستان با نشر یک اعلان میگوید نامنویسی برای قبول شهروندان طریق آنلاینی صورت خواهد گرفت. نمایندگی وزارت کارهای داخلی روسیه برای شرکت در برنامه دولتی کوچبندی و یا پریسیلینیا مساعدت میکند. آنهایی که بر اساس برنامه پریسیلینیا میکوچند به 61 منطقه مورد نظر حکومت روسیه سفربر میشوند. باید گفت که این برنامه دولتی از سال 2007 به این طرف عمل میکند و طول این سالهای فعالیتش بنا به اصلاح رسمی مقامات روسیه صدها هزار نفر از جمهوری شوروی سابق توانستند شهروندی این کشور را قبول کنند که 6000شان زادگان تاجیکستان میباشند. در ادامه موضوع روسیه، امامدین ستاری سفیر تاجیکستان در روسیه در رابطه با دستور پرزیدنت روسیه پوتین درباره سوده کردن جلب مهاجران به ساختمان ها گفت که این اقدام امکان میدهد مهاجران ساختمانچی در داخل این کشور با جای کار و معاش و حقوق طبی تامین شوند. و گفت حال برای 468 نفر شهروندان تاجیکستان برای جلب کار در ساختمان های ایرکوتسک اجازه کار داده شده است و این شماره در حال افزایش می باشد. امامدین ستاری روز 19 ینور به رادیو آزادی گفت که تا پایان همین هفته با چند وزارت خارجه و وزارت ساختمان در مسئله جلب شهروندان ملاقات انجام بدهد و گفت که وزارت مهنت و شغل اهالی و مهاجرت کشور نیز با نهادهای مسئول روسیه مذاکرات پیش برده استادند. کمیته امور تاجیکستان میگوید مقامات تاجیک سال 2020 از ازبکستان بر عوض بیش از 28 میلیون سومانی گاز طبیعی خریده است که در نسبت سال 2019 زیاده از 60% بیشتر می باشد. جانب ازبکستان ضمن نتیجه گیری از 11 ماه سال گذشته گفته بود که به تاجیکستان 250 میلیون متر مکعب گاز صادرات کرده است. انتقال گاز طبیعی از ازبکستان به تاجیکستان بعد 6 سال تنفس سال 2018 برقرار گردید. استعمال کننده اساسی گاز ازبک که شرکت آلومینی توجیک می باشد. این چنین بعضی کارخانه های دیگر بخصوص مرکز برق و گرمایدهی دوشنبه در موسم تیر ماه و زمستان این مواد سوزشواری را استفاده می کنند. و لازم به یادآوری است که ازبکستان هر 1000 متر مکعب گاز طبیعی را به تاجیکستان با نرخ $120 می فروشد که این نسبت به نرخ آن در بازار جهانی تقریبا $30 کمتر است.
بعد یکی از جنجال برانگیزترین انتخابات ریاست جمهوری و انتقال قدرت در تاریخ آمریکا قرار است امروز جو بایدن از حزب دموکرات رسما به حیث رئیس جمهوری نو آمریکا قسمیت کند. مراسم ادای سوگند زیر چوره‌های بسیار سخت امنیتی در نزد بینای کنگره صورت میگیرد. جو بایدن 78 ساله که دست روی انجیل گذاشته سوگند میخورد کنسولترین و 46مین رئیس جمهوری ایالات متحده می شود و بعد مراسم به کاخ سفید میگذرد و به کرسی دونالد ترامپ می نشیند. در 152 سال گذشته بار اول است که در تاریخ آمریکا رئیس جمهوری سابق در مراسم ادای سوگند شرکت نمی کند. هرچند پرزیدنت‌های سابق جورج بوش، بیل کلینتون، باراک اوباما در آن حضور خواهند داشت. مراسم ادای سوگند زیر رهبری جون روبرتس رئیس دادگاه عالی آمریکا صورت میگیرد. جیمی کارتر یکی از دیگر از رئیسان جمهوری آمریکا که 96 سال دارد به سبب پیری به مراسم آمدن نمیتواند. مایک پنس معاون دونالد ترامپ و وکیلان زیادی دیگر از حزب جمهوری خواه نیز گفتند که در مراسم خواهند بود. مراسم ادای سوگند از آن جهت هم تاریخی می شود که در آن کامالا هریس 56 ساله و نخستین زن سیاه‌پوست به اسم معاون رئیس جمهوری آمریکا قسم یاد میکنند. برخی از بلوگران توجیک در صحبت با آزیا پلوس گفتند که آنها را به کمیته اندوز دعوت کردند. از بلوگران خواسته شده است که درباره درآمد خود حسابات داده اندوز سپارند. یک منبع در کمیته اندوز به این خبرگزاری گفته است حالا ترتیب اندوزستانی از بلوگران در حال تهیه شدن است. به قول منبع طبق قانونگذاری نو اندوز همه شخصان دارای درآمد باید اندوز پرداخت نمایند، از جمله بلوگران و آنهایی که از اینترنت فایده مالی میگیرند. اما خود بلوگران طلب اندوز از آنها را عملی پیش از وقت ارزیابی کردند، زیرا به گفته آنها این نمود فعالیت نو در تاجیکستان رشد میکند. آنها گفتند درآمد آنها زیاد نیست و در صورت طلب اندوز از آنها مجبور میشوند صحیفه هایشان را ببندند. ضمناً از 16 ینور در تاجیکستان علاوه کودکس اندوز مفهوم به اندازه گوگل حکم قانونی گرفت. بر پایه آن شرکت هایی که به شهروندان تاجیکستان خدمات پولکی اینترنتی میرسانند عهده‌دار میشوند از درآمد خود 18% اندازه ارزش علاوه شده سپارند. یک کارمند مرکزی خدمت رسانی بانک اسخط روزنامه‌نگار توجیک میجگونه حلیمова را به دادگاه کشیده است. خریدین شریف زاده میخواهد حلیمова برای پس کردن شأن و شرف به او 50,000 سومانی تاوان پردازد. در جواب میجگونه حلیمова نیز به مقابل کارمند بانک برای مناسبت دغلانه و استفاده الفاظ قبیح به دادگاه عریضه سپرده است. بحث دو جانب ماه اکتبر سال گذشته و زمانی شروع شد که میجگونه حلیمova میخواست از نمایندگی بانک اسخط در شهر وحدت مبلغش رو بگیرد و در این میان بین او و کارمند بانک ماجرا برمیخیزد. بحث دو جانب رو قرار است دادگاه شهر وحدت به بررسی بگیرد. شهرداری دوشنبه تصمیم گرفته است که از حساب خود برای اتوبوس‌های اکیا راننده آماده کند. این رانندگان باید حتما ساکن شهر دوشنبه باشند و بعد انجام دوره آموزشی در خط‌سیرهای پایتخت به فعالیت می‌پردازند. معاش رانندگان 1,500 سومانی وعده شده است. فعلا به کارخانه‌های جمعیتی پایتخت تعجیلاً 200 نفر رانندگان اتوبوس و ترالبوس ضرور بوده است و بنابراین اخیراً شخصانی که سابقه کاری نه کمتر از 3 سال در اتوبوس و ترالبوس را دارند به کار دعوت شدند. این هم در حالی است که ماه گذشته گروهی از رانندگان ترالبوس ها در پایتخت از کم شدن معاششان شکایت نمودند. آنها گفتند در دوره پاندمی کووید 19 که نرخ در بازارها افزایش یافت به جای دستگیری برعکس معاششان را کم کردند. نمایندگان کارخانه کمونالی واحد دولتی ترالبوس گفته بودند که حجم معاش راننده ها از مبلغ وابسته است که مسافران می‌پردازند و سال گذشته به گفته آنها شماره مسافران در دوشنبه کاهش یافته است. و بینندگان عزیز، چون همیشه در پایان صحبت برای شما درباره قرب اسعار خارجی معلومات میدیم. بانک ملی نرخ $1 را امروز 11 سومانی و 30 درم و 1 یورو را 13 سومانی و 71 درم تعیین کرده است. امروز 20 ینور 1000 روبل روسی 152 سومانی و 20 درم نرخ‌گذاری شده است که نسبت روز گذشته بلندتر میباشد. بینندگان عزیز، تشکر میگم که تا این لحظه ما رو تماشا کردید و من کوشش کردم خبرهای آخرین رو برای شما بگم و خبرهای بیشتر از این رو در برنامه منتظر باشید. 3 ساعت پس شما را منتظریم. خدا نگهدارتان، خود را احتیاط کنید و روزی مبارک در پیش داشته باشید.